خیلی خوش اومدید. مرسی. من قرار نبود بیستم، قرار بود برم. عنوان صحبتشون اینه که چون خیلی منصور سفر میره، چگونه با تکنولوژی هم سفر بشه. بشینیم گوش کنیم، بسیار جذابه، تشویقش کنین و من طرح بکنم صحبت‌های آقای ضابطی. مرسی. خانم ها آقایان سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. نمیدونم تو این شرایطی که همه هستیم و اینا اصلا کسی حوصله شنیدن حرفهایی درباره سفر، درباره تکنولوژی، درباره اقتصاد اینها رو داره یا نه. ولی به هر حال این بخشی از زندگی ماست و داریم در جایی زندگی میکنیم در خاورمیانه که دیگه این رفته رو کروموزوممون نشسته و عادت داریم به این شرایط. من منصور ضابطیان هستم. سلام. نویسندم، سفرنامه نویسم و یک سفربروی حرفه‌ای. حالا نمیدونم واژه حرفه‌ای در ذهن شما چه معنایی داره، ولی تو ذهن من حرفه‌ای زمانیه که شما بتونید یک کاری رو انجام بدید و از اون کار پول بسازید و در عین حال قوانینش رو بلد باشید. سفر در دوره کودکی من برای من یک رویا بود و خب خوشحالم از اینکه تونستم به رویام برسم و عملیاتیش بکنم. روانشناسا همیشه میگن که آدم‌های اندکی هستند که شانس این رو دارند که به رویاشون برسن در بزرگسالی و باز آدم‌های اندکتری هستند که بتونن اون رویا رو عملیاتی بکنن و ازش در واقع استفاده اقتصادی هم ببرن. خدا رو شکر من شانس آوردم این اتفاق برام افتاد. در بچگی من سفر رویام بود، عاشق کتاب‌های تنتن بودم، عاشق کتاب‌های ژول ورن بودم و از طرفی عاشق تلویزیون بودم. این دوتا رویا رو داشتم. حالا تلویزیونشو میذاریم کنار، درباره سفر میخوام باهاتون صحبت بکنم و اینکه در سفر چه مدل‌های اقتصادی رو بهش رسیدم و چه چیزهایی من رو شگفت زده می‌کرد و همچنان شگفت زده می‌کنه. اولین باری که من سفرهام رو شروع کردم در اواخر در اواخر دهه 70 بود. اون موقع یک دانشجوی 25-6 ساله بودم که توی یه مجله‌ای هم یه کار کوچیکی می‌کردم و حقوق اندکی داشتم. طبیعیه که زندگی دانشجویی با سفر خارج از کشور رفتن خیلی همخوان نبود. یه روز گرم تابستون که تو دفتر نشسته بودم و داشتم سر کله می‌زدم که آقا مطالبمو چیکار بکنم، چجوری بنویسم، دوستم فرشید زنگ زد و گفتش که میای بریم استانبول. این احمقانه ترین پیشنهادی بود که در اون هوای گرم و در اون شلوغی کاری من میشد بهم بشه. گفتم حوصله داریم استانبول، ما بریم استانبول چیکار کنیم؟ بعد گفت بذار یه قراری بذاریم راجع بهش صحبت بکنیم. برای من خیلی چیز لاکچری بودش که بخوام از ایران خارج بشم و برم سفرهامو شروع بکنم. اما فرشید اومد، کاغذ آورد، نوشت، گفتش که ما میتونیم زمینی بریم، انقدر هزینه مونه، انقدر این اتفاق میفته، اینجوری میشه و یک پیشنهاد اقتصادی هم کرد. گفتش که من شنیدم در استانبول حنا رو خیلی خوب میخرن. ما با خودمون حنا میبریم، توی استانبول میفروشیم و هزینه‌های سفرمون رو در. و خلاصه با این پیشنهاد منو فریب داد و بردش استانبول. ما یه مقداری هم حنا خریدیم، حناهای بسته، یادم میاد دقیقاً حناهای بسته بندی هم خریدیم که گفتیم که خب حنای فله که کسی نمیخره اونجا از ما، این بسته ها رو میفروشیم که. خلاصه ما رفتیم در سفر 10 روزمون به استانبول. روز اول، روز دوم، روز سوم این حناها رو نمیبردیم جایی بفروشیم. میگفتیم حالا فردا، امروز بریم فلان جا. تا روز دهم دیگه گفتیم که آقا ما فردا داریم برمیگردیم، پس این حناها چی شد؟ ما بردیمش چند تا فروشگاه مختلف، این ور اون ور اینا، ولی هیچکی از ما نخرید. در نهایت بسته حناها رو گذاشتیم توی یه سطل آشغال و عطاشو به لقاش بخشیدیم و اولین شکست اقتصادیمون در سفر رو تجربه کردیم. اما به هر حال اون سفر برای من 2 تا اتفاق به وجود آورد. یکی این که فهمیدم که سفر کردن اونقدرها هم که پیش از اون فکر می‌کردم سخت نیست و میشه یه آدمی با مثلا هزینه‌های دانشجویی هم حتی بره و سفرهاش رو شروع بکنه. از طرف دیگه مواجه شدم با چیزهایی که من رو شگفت زده کرد. خیلی جالب بود. شاید الان براتون بگم که چه چیزی منو شگفت زده کرد در اون سفر اواخر دهه 70 و اومدم برای دوستان بگم. حتما شما بهم میخندید. یکی از چیزهایی که خیلی منو شگفت زده کرد، اومده بودم برای دوستان میگفتم یه بستنیایی بود، روش کاکائو بود و رو کاکائو بادام بود.
حتما همه شما تجربه خوردن بستنی مگنوم رو دارید بارها و بارها، ولی اون موقع واقعا اون تجربه نابی بود برای من. برای منی که همش کیم دوقلو می‌خریدیم که نصفش هم باید به یک کس دیگه میدادیم، تجربه خوردن یه بستنی کامل مگنوم خیلی عجیب بود. تجربه رستوران‌های بین راهی خیلی عجیب بود برای من، چون اون موقع در ایران هر چیزی که می‌خواستیم یه رستوران بگیم بده، میگفتیم مثلا رستوران‌های تو راه میمونه. مثل الان انقدر مجتمع‌های شیک و خوب نبود. یا حتی گلاب بروتون دستشویی، ما عادت نداشتیم که برای رفتن به دستشویی پول بدیم و اونجا برای اولین بار من با این پدیده مواجه شده بودم. باید بریم دستشویی و پول بدیم بابتش. خلاصه بگذاریم، من برگشتم و یواش یواش به یک مدل اقتصادی برای سفر رفتنم رسیدم. مدل اقتصادی چی بود؟ من یه حقوقی داشتم که زندگیمو میچرخوند، ولی به عنوان یه روزنامه‌نگار یه ستونی برای یه جایی مینوشتم، یه جایی دعوت میشدم، نمیدونم یه صرفه‌جویی در یه جایی میکردم و اینا رو اندک اندک تا یه پولی جمع میشد میرفتم و ارز میخریدم، دلار میخریدم میذاشتم کنار، به یه اندازه‌ای که میشد شروع میکردم به سفر کردن. یادم اون موقع فکر کنم بانک پارسیان بود که کارت‌های اعتباری هم میداد که میتونستی شما خرید بکنی. مثلا من بلیطامو با اون کارت‌های اعتباری می‌خریدم و در طول ماه‌های آینده پرداخت می‌کردم. سفر بعدی من به تایلند بود، ولی نه اون تایلندی که شما فکر می‌کنید. تایلند اواخر دهه 70 ما می‌رفتیم که طبیعت ببینیم، کارهای فرهنگی بکنیم. یادم یکی از چیزهایی که اونجا منو خیلی شگفت زده کرد به لحاظ تکنولوژیکی این بود که تو اون سالها ما از یه چیزی استفاده میکردیم به اسم فلاپی یا دیسکت. چند نفر تو زندگیشون از دیسکت استفاده کردن؟ خیلی خب، پس بعد از مراسم همه بیاین بیرون، میخوایم کلوپ سالمندان فینتک رو راه بندازیم و همه دور همدیگه جمع شیم. دیسکت برای بچه‌هایی که جوان‌ترن یه چیز مربع شکلی بودش که ما می‌کردیم تو کامپیوتر و مثلا 4 تا عکس میتونست جابجا بکنه بره توی کامپیوتر دیگه و به نظر ما خیلی چیز هیجان انگیزی بود. و این یه مربع سیاه بود. من رفتم تایلند، رفتم توی ساختمونی که همش تکنولوژی بود و مثلا نمیدونم اکسسوارا و گجت‌ها اون دوره و اینا رو میفروختن. یه دیسکتایی بود که ترانسپرنت بود و رنگای فلورسنت خیلی قشنگ داشت، آبی و سبز و صورتی و اینا، و من یه بسته از اینا خریده بودم و بعد که تو روزنامه‌ای که کار می‌کردم می‌خواستم مثلا از سرویس عکس 2 تا عکس بگیرم ببرم مثلا در صفحه بندی که صفحه‌مو ببندم، اینجوری حرکت می‌کردم با دیسکت. اینقدر به نظرم جذاب. چند وقت بعدش چیز دیگری در فرانسه منو شگفت زده کرد که الان براتون تعریف بکنم خندتون میگیره و اون این بودش که سال 2000 بود دقیقاً، برای اولین بار رفته بودم فرانسه. توی یه فروشگاهی وایساده بودم، یه چیز خریده بودم توی فروشگاه زنجیره‌ای. یه خانومی جلوتر از من ایستاده بود و داشت خرید میکرد. خریداشو کرد، بعد یه کارت از جیبش در آورد و اون کسی که فروشنده بود یه چیزی که بعدها من فهمیدم اسمش پوزه داد دست این و من همجور شگفت زده که چه اتفاقی داره میفته. و این خانمه کارتشو کشید و شروع کرد به رمزش زدن و من همجور داشتم نگاه میکردم که این چی کار داره میکنه. بعد خانمه برگشت یک نگاه غضب‌آلود و چپ چپی به من کرد که تو برای چی داری اینجا رو نگاه میکنی؟ و بعدتر من فهمیدم که اون اسمش پسورد بوده که داشته میزده و من نباید در اون لحظه نگاه میکردم. یا بخوام جلوتر بیام، در سفری که رفته بودم کره، وقتی که برگشتم داشتم برای دوستام توضیح میدادم که توی اتوبوس میتونستی از اینترنت استفاده کنی. همه گفتن نه مگه میشه؟ گفتیم که آره میشه. و هرچی جلوتر اومدم شکل این شگفت زدگی ها تغییر کرد. الان دیگه شگفت زدگی من پیرامون تکنولوژی نیست. تقریبا میتونم بگم فاصله تکنولوژیکی که ما داریم با فاصله تکنولوژیکی که در خارج از ایران میبینم خیلی زیاد نیست. من هر وقت میرفتم به یه سفر حتما میرفتم سینما، چون فضای سالن‌های کوچیکه با کفپوش قرمز و صندلی‌های قرمز و نور نمیدونم اسپات و اینا خیلی برام جذاب بود. ولی الان هر جا که میرم شبیه اون رو میبینم. الان دیگه چیزهای دیگری منو شگفت زده میکنه. یکی از چیزهایی که شگفت زده میکنه منو واقعا ثبات اقتصادیه
چیزی که در آرزوش سالهاست که دارم حسرت میخورم. سال 2000 من رفتم برای اولین بار پاریس و از توی کوچه‌ای رد میشدم که دیدم که یه کافه‌ایه و خیلی شلوغه دم کافه. دیدم چه خبره؟ دیدم یه کاغذ زده نوشته که یه اسپرسو 1 یورو. اون موقع مثلا اسپرسو 1.8 مثلا 1.5 یه جاهای 2 بود و این 1 یورو میداد و مردم اومده بودن که بخورن. اون موقع یورو در ایران 400 تومان بود ولی اسپرسو مثلا 200 تومان بود، 180 تومان بود. بعد من با خودم میگفتم واو 400 تومان دارن میدن برن یه اسپرسو بخورن. سالها گذشت و من با اینکه بارها رفتم به پاریس ولی هیچ وقت از اون خیابون رد نشدم تا سال 2016. اتفاقی از اون خیابون رد شدم، چقدر آشناست، یه کافه یه شلوغ، دیدم او همون کافه هست. یه کاغذ زده بود یه اسپرسو 1 یورو. اون موقع یورو 16,000 تومان بود و در ایران اسپرسو 25,000 تومان بود. و من گفتم چه خوب، یه اسپرسو 1 یورو 16 منم برم بخورم. و این اتفاق بارها و بارها و بارها افتاده و رفتم در نقطه از جهان دیدم که آقا من 15 سال پیش اومدم اینجا چیزی رو دارم میخرم که همون قیمت 15 سال پیش بود و این حسرت بزرگی که همچنان با من هست و مطمئناً با شما هم هست. چیز دیگری که این روزها من رو شگفت زده میکنه در جهان سطح دغدغه‌های مردمه. تفاوت این دغدغه‌ها اینقدر زیاده، بذارین براتون تعریف کنم. خسته که نشدین هنوز نه؟ 2 سال پیش من برای کتاب نوشابه زرد که آخر سال در اومد رفته بودم کانادا. درست در همین روزها بودش، در روزهایی که در تهران سر ماجرای خانم مهسا امینی شلوغ بود، ویدئوها می اومد، نمیدونم من میدیدم ویدئوی سر کوچمون اومده مردم نرده ها رو کندن، نمیدونم تو خیابون، اصلا یه حالی یه وضعی همه شما بودین و دیدین دیگه. بعد اونجا صحبت راجع به یه اپی بود که چون در کانادا پاییز خیلی کوتاهه، خیلی زود از تابستون میرن آدم در واقع مردم به زمستان، پاییز خیلی کوتاهه و پاییز خیلی زیباست. یه اپی بود که بالا اومده بود و شما لوکیشن دستینیشنتون انتخاب میکردین، روش میگفتین مثلا پارک فلان. در لحظه کانتر به شما میگفتش که چند درصد برگا هنوز سبزه، چند درصدش زرد شده، چند درصد نارنجیه، چند درصد قرمز شده، چند درصد هم رو زمینه، که شما بتونید بهترین لذت رو ببرید. همین هفته پیش دقیقاً مثل امروز من سفر بودم در یه شهر کوچکی در سوئیس به اسم سیون. رفتم کتابخونه برای یه کاری و دیدم یه مخزنی دارن که توش پر آرته. حالا نه آرتای خیلی گرون قیمت و اینا، آرت مثلا تابلوهای نقاشی و عکاسی اینا که شما میتونید یکشو بردارین بابل بکنید ببرین 4 هفته بزنید روی دیوار خونتون، از زیباییش لذت ببرید و برگردونید دوباره به کتابخونه. درست در همون روزهایی که ما نگران این بودیم که آقا چه بمبی میافتاد، هواپیمایی چی میشه. سطح این دغدغه‌ها خیلی متفاوته و الان اینه که منو بیشتر شگفت زده میکنه، نه تکنولوژی. و چیز دیگر میزان در واقع خدمت رسانی، کیفیت خدماتیه که ارائه میشه که اینه که الان تفاوت‌ها رو ایجاد میکنه. در سال پیش در همین موقع من برای کتاب آخرم 2 دستی رفته بودم به ژاپن. ژاپنی‌ها یک شعار دارن، میگن آقا از لحظه‌ای که در ژاپن کسی احساس رفتن به دستشویی بکنه تا بتونه بره به دستشویی نباید بیشتر از 3 دقیقه طول بکشه و واقعاً هم بیشتر از 3 دقیقه طول نمیکشه. در ایستگاه شیبویا در توکیو که شلوغ‌ترین ایستگاه مترو جهان هستش و روزانه 4 میلیون نفر در اونجا رفت و آمد میکنن، من میرفتم دستشویی و خب دستشویی با این حجم از آدمی که میره و میاد باید چقدر کثیف باشه، ولی برق میزد و من اصلا نمیفهمیدم که چه کسانی اینجا رو دارن تمیز میکنن، چون هیچ وقت هیچ کس رو نمیدیدم که تمیز بکنه. یه آدم‌هایی میومدن چون تیک میخوردش که دارن تمیز میکنن، ولی شما نمیدونستین که این خدمت رسانی رو چی جوری دارن انجام میدن. دارم درباره ژاپن صحبت میکنم که 137 میلیون جمعیت داره، نه درباره مثلا سوئیس که 5.5 میلیون 6 میلیون جمعیت داره. و اینکه چی جوری بتونین تو این جمعیت این خدمت رسانی رو بکنید به نظرم خیلی چیز عجیبیه. با این حال بگم که
اینجور هم نیستش که همه چیز اونجا بهتر باشه، یا اگر هم بهتر هستش شاید با ذائقه ما جور در نمیاد. ما عادت کردیم به این شلوغی، ما عادت کردیم به این بی‌نظمی و حالا خیلی از چیزهایی هم که ما داریم درباره اونور میگیم من باب اینه که رفتیم کوتاه مدت دیدیم و اومدیم، شاید در دراز مدت دیدن فرق میکنه. نمیدونم ماجرای اون آدمه رو شنیدین که اشتباهی میمیره میبرنش جهنم یا نه؟ یه آدمی میمیره میبرنش اون دنیا، حساب کتاب میکنن میبینن گناهکاره، میگن آقا باید بری جهنم. میره جهنم میبینه که آقا عجب جای خوبیه، بزن و بکوب و بخور و بنوش و هر کی آرتیست رو دوست داشته اونجا میبینه و خلاصه خیلی خوش میگذره. بعد 2-3 هفته میان سراغش و میگن که آقا ببخشید اشتباه شده، یه تشابه اسمی بوده، شما الان وقت مرگت نیست، باید برگردی دنیا، هر وقتش شد صدات میکنه. این برمیگرده دنیا و یه چند سالی زندگی میکنه و اینا، وقت مرگش میشه و میمیره و میره اون دنیا. حساب کتاب میکنن ظاهرا تو این سال‌ها یه ثوابایی کرده بوده، یکم اوضاعش بهتر شده بوده. میگن آقا 50-50 است، تو میخوای برو بهشت، میخوای برو جهنم. میگه آقا ما که بهشت نرفتیم، جای بورینگی باید باشه، ولی اون جهنم خیلی جای دلی بود. میگه آقا ما رو ببرین جهنم. میبرنش جهنم، چشمتون روز بعد نبینه. سیخ سرخ و آتیش و کوره و زغال و هیزم و هر بلایی بگین سر این میاره. این 1 هفته صبر میکنه، 2 هفته صبر میکنه، 3 هفته، 1 ماه میشه دیگه، طاقتش داغ میشه. میره دفتر جهنم میگه که آقا چی شد، ماجرا چیه، ما اون سری اومدیم این سری اینجوری اینا. میرن پروندهشو در میارن و طرف ورق میزنه، یه لبخندی میزنه، میگه اون سری ویزا توریستی بود، این سری بهت اقامت دادیم. حالا ماجرا این که حالا من این چیزها رو راجع به خدمات و اقتصاد و اینا میگم، ولی وقتی که شما میرید در دل اونجا زندگی میکنید واقعا یه سری مشکلاتی رو میبینید که اینجا ما خیلی کمتر داریم. واقعا سرعت اینترنتی که ما روی موبایلامون داریم سرعت خوبیه به خدا، در مقایسه با خیلی از جاهای دنیا که من رفتم خیلی خوبه. آقا توی همون کانادا که صحبتش می‌کنم، تو مترو هیچ وقت شما نمیتونید با اینترنت کار بکنید چون هیچ وقت آنتن نمیده، ولی اینجا به راحتی تو مترو میتونید با آنتنش کار بکنید. این چیزا هم هست. یک کار بانکی من 4 ماه درگیرشم در خارج از ایران، سر یک کارت، سر اینکه اون کارمنده نیست، اپوینتمنت باید بگیری، نمیدونم. اینجا میری بانک میگی آقا من حساب میخوام، میگم باشه، باز میکنن برات کارتت هم همون موقع میدن، رمزت هم میدن، میری پی کارت. این خوبی‌ها هم داره اینجا دیگه. ما داریم در اینجا زندگی میکنیم و اینکه فکر کنیم که حتی با وجود همه مشکلاتی که اینجا هستش بتونیم از شرایط و از این جبر جغرافیایی و تاریخیمون لذت ببریم، فکر میکنم که زندگیمون خیلی راحت تر بشه. ببخشید خیلی پرحرفی کردم. متشکرم.